به نام الله پاسدار حرمت خون شهیدان سلام عرض میکنم خدمت تمامی دانش آموزان پرتلاش و گرامی. ادامه داستان گردآفرید از مجموعه داستانهای شاهنامه اثر ابوالقاسم فردوسی. بچه ها داستان به اینجا ختم شد که تا اینجا که تدریس شده که گردآفرید معلوم شد که وقتی سهراب کلاخود جنگی گردآفرید از سرش بر میداره اونجا مشخص میشه که این طرف دختر بوده مرد نبوده و سهراب تعجب میکنه که چرا ایران به این بزرگی برای نبرد با او دختر رو به جنگش فرستاده و در تحیر و تعجب مونده بود. در بیت میگه بدو گفت، بعد این گردآفرید تلاش میکرد که یه جورایی از دست سهراب خلاص بشه، نجات پیدا بکنه. سهراب برمیگرده میگه که بدو گفت کز من رهایی مجو. سهراب به گردآفرید گفت که در فکر آزادی نباش، یه جورایی فکر بکنی که من تو رو آزاد بکنم. چرا جنگجویی؟ چرا دنبال جنگی؟ جنگجویی یعنی جوینده جنگ هستی. چه چیزی را میجویی؟ جنگ را. اینجا جنگ نقش دستوریش مفعوله. چرا جنگ را جویایی؟ چرا جوینده جنگ هستی؟ داوطلب جنگی تو ای ماه رو. میگه ای زیبا رو، ماه نماد زیبایی است، چرا دنبال جنگ هستی؟ تا حالا اگرم جنگ هستی چرا تو به جنگ اومدی؟ نیامد به دامم. دامم اون عمه به اسم چسبیده، پس این ضمایر متصل که به اسم چسبن نقش مضاف الیه میگیرن. یعنی دام میشه مضاف، هم میشه مضاف الیه. دامم دام من، چنگ من، اسارت من. نیامد به دامم، یعنی به دام من، بسان. بچه قبلنم توضیح دادم بسانه و برسانه هر دوتاش عدات تشبیه هستن، هر دوتاش عدات، ولی بدینسان عدات نیست. حواستون جمع باشه. بسانه در واقع اینجا عدات تشبیهه. تو گور، میگه تا به حال من گور اینجا درست منظور گور خره، ولی اینجا مطلق صیده. میگه من تا به حال صیدی شکاری مثل تو به چنگ نیاورده بودم، مثل تو شکار نکرده بودم. ز چنگم، بازم اینجا مین مضاف الیه، یعنی از چنگ من، چنگ میشه مضاف، من میشه مضاف، رهایی نیابی. مشهور این تقلا نکن، خودتو به این ور اونور نزن، زرنگی نکن، شور و هیجان به پا نکن. تو از دست من، از چنگ من، از اسارت من نجات پیدا نخواهی کرد. تلاش نکن، بیهوده خودتو به رنج ننداز. حالا اینجا که ما عدات داشتیم یادمون هست که در آرای تشبیه بعد از عدات تشبیه بلا فاصله مشبهون به میاد، اینو قبلا یاد گرفتیم. پس در اینجا تو که منظور خود گردآفریده، تو مشبهون به ماست که بعد از عدات تشبیه اومده. چی به چی تشبیه شده؟ سید به در واقع گردآفرید تشبیه. میگه سید مثل تو برای من
پیدا نمیشه، سیدی مثل تو برای من پیدا نمیشه، تا بار من سیدی مثل تو به چنگم نیفتاده. خب یعنی گوری، یعنی سیدی مثل تو به چنگم نیفتاده. پس اینجا گور میشه مشبه، تو میشه مشبه، هم به سانه میشه عدات تشکیل، به چنگ افتادن هم میشه وچه شبه میشه. خب اینم که توضیح دادم. بین بچه ها دام، گور، رهایی و اینا هم میتونیم یه ارتباط در واقع تناسب و مراد نظیری رو در نظر بگیریم. بچه این اتفاق که میفته و گردآفرید برخلاف اونی که تصور میکرد به اسارت مثل حجیر که قبلا با سهراب جنگیده بود و اسیر شده بود، وقتی که به اسارت سهراب در میان بدانست کاویخت گردآفرید مران را جز از چار درمان ندید. میگه گردآفرید فهمید که ادامه جنگ دیگه معنی نداره. بدانست کاویخت گردآفرید مران را جز از چار درمان دیگه به غیر از چارگری درمانی برای خودش تو اون لحظه ندونست. گفت با یک کلکی، یک حیله‌ای، یک چاره‌ای رو باید ترسیم کنم یه جوری از دست این سهراب نجات پیدا بکنم. در فکر این بدانست کاویخت گردآفرید، او ول کنه این نیست، سهراب اینو ول نمی کنه. مران را جز از چاره در و برای درمان اون جنگ چاره رو درمون دونست. یعنی چاره از چاره، چاره تدبیر، فکر، نقشه، فریب، حیله، با یه چاره درای درمان این در واقع گرفتاری برای خودش به پا بکنه. چیکار کرد؟ زبان رو شروع کرد به زبان آوری. خب یکی از اهرم های مهم قانع کردن طرف زبان آوریه دیگه، زور بازو و شمشیر جواب نمیده. بدو روی نمود، بدو یعنی به او روی نمود، متوجه شد، نگاه کرد کی؟ گردآفرید به سهراب. و به سهراب گفت ای دلیر، ای پهلوان، ای شجاع، میان دلیران به کردار شیر. ای دلیری که در بین همه دلیران مثل شیر هستی، داره چرب زبانی میکنه. ببینید بچه ها، میگه ای پهلوانی که مثل شیر میمونی به کردار. بچه ها به کردار عدات تشبیه، حواستون باشه، اینجا یه دونه عدات داشتیم، بسانه اینجا یه دونه عدات داشتیم، اینا عدات تشبیه. میان در ایران به کردار شیر، شیر مشبه هم به، چرا؟ بعد از عدات تشبیه اومده، حتما اینجوریه این فرموله. چی مشبهه؟ در نظر گردآفرید سهراب مشبهه. دو لشکر، یعنی دو لشکر، سپاه تو و سپاه من، نظاره این دارن میبینن چیو بر این جنگ ما. میگه سپاهیان تو و سپاهیان من دارن به کارای ما نگاه میکنن، به جنگ ما نگاه میکنن. بر این گرز و شمشیر و آهنگ ما، آهنگ اینجا بچه ایهام داره، یه معنی اولی داره یه معنی دومی داره. معنی اولی آهنگ اون صدایی که از طریق آواز یا ساز موسیقی به گوش میرسه، میشه آهنگ، صدای خوش. ولی اینجا به این معنی نیست،
اینجا آهن به معنی قصد بچه ها، قصد و نیت، قصد و نیت. میگه اونایی که دارن ما رو نگاه میکنن برای این گرز و شمشیر و آهنگ ما، گرز و شمشیر اینجا مجاز از جنگ، علاقش لازمیت، لازم جنگیدن گرز و شمشیر داشتنه. پس اینجا گرز و شمشیر که ادوات جنگیدن هست، مجاز از جنگ، خود جنگه. یه دو تا واژه که بر خلاف معناشون به کار رفته. آهنگ هم اینجا ایهام داره، من قصد میگه اونا دارن به چگونگی جنگیدن ما و چگونگی طرز برخورد و قصد و نیت ما دارن نظارگرن، دارن میبینن ما داریم چیکار میکنیم. خب بین جنگ، لشکر، گرز، شمشیر در واقع آهنگ هم میتونیم، این آهنگ بوق و دهل و شیپور اینا هم هست، این هم تداعی میشه یه جورایی. مراعات نظیر زیبایی اینجا به وجود اومده. اینا رو در واقع اینا اگه یه اصطلاحی داریم در شعر به نام موقوف المعانی، بچه ها اگه این بنویسه موقوف المعانی. موقوف المعانی چیه؟ در شعر شروع گفتگو یک فرد. ببینید در بیت بالا، ببینید موقوف المعانی رو ببینید بچه ها، در اینجا از بیت 27 از بیت 27 از اینجا سخنان سهرابه. ببینید بدون گفت که از من رهایی مجنون، چرا جنگ جون توی ماه رو نیامد به دام من به سان تو بود، زچنگم رهایی نیامد مشور. تا این دو بیت خب که پشت سر آمده، این در واقع حرفای سهرابه. اینجا یه کاتی میخوره، یعنی میره تو ذهن آفری گردافت رو فکر میکنه، بعد یه موقوف المعانی دیگه ای از بیت سیوم شروع میشه. ببینه از اینجا از بیت سی، 31، 32، 33، 34 تا این، ببینید این پنج بیت سخنان گردآفری به سهراب پشت سر هم. ما به این اصطلاح میگیم موقوف المعانی، یعنی مثل حلقه های زنجیر اینا به این ترتیب. اگر بتونم ببینید اینجوری گردآفر، یعنی هر بیت که میاد پشت بیت بعدی سخنان یک فرد، یک شخص، یک قهرمان اون داستانه. پس اصطلاح موقوف المعانی یادتون نه. حالا گردآفرین برگشت به سهراب گفت که خب میدونه که لشکریان داره ما رو نگاه میکنن به نوع جنگیدن ما و قصد ما. کنون این اکنون من گشادم چون این روی و مو، سپاه تو گردد پر از گفتگو. میگه که حالا که من فهمیده شده که من دختر هستم، موهام معلوم شد، مشخص شد که من مرد نیستم، شاید در سپاه تو حرف و حدیثی به وجود بیاد که چی، مثلا بگن که سهراب با زن رفتار خوبی نداشت، یا مثلا مثل مرد برخورد کرد، اذیت کرد، یا اسیر گرفت، یا زخمی کرد، یا یعنی میگه که سپاه تو گردد پر از گفتگو، یعنی کاری کن که سپاهیان تو از کار تو راضی باشن، ناراضی نباشن. چی این گفتگو چیه؟ دوباره حرفای گرد.
که با دختری او به دشت نبر بدینسان. ببین بدینسان اینجا اومده، بدینسان عداد نیست، حرف ربطه، اینه که اینه وقتی که زیرا که چون حرف ربطه بدینسان عداد تشبیه نیست. به ابرن برآورد کرد، گرد ابرن برآوردن کنایه از جنگیدنه. ابر اینجا مجاز از آسمانه، میگه که گردآفرین داره در واقع مخ سهراب رو به کار میگیره، داره رو مخش کار میکنه، یه جورایی نظر سهراب رو برگردونه. ببینید میگه که با دختری او یعنی سهراب به دشت نبر بدین سان به ابر رو اینجوری چرا میجنگه و این جنگ نابرابره و مردانه نیست. بسان بدینسان به ابرن برآورده شروع به جنگ کرد، کنون لشکر و کنون لشکر و دژ به فرمان توست. دژ اینجا مجاز از در واقع سربازان و فرماندهان دژ، ذکر محل اراده حال مجاز از اون کسایی که داخل دژن، نه خود دژگه. برگشت گردآفرین در بیت 34 به سهراب داره مخشو میزنه ها، میگه حالا سپاهیان من و کسانی که در داخل دژ هستن به فرمان تو، تحت فرمان تو هستن، مطیع تو هستن، نباید بر این آشتی جنگ. اون کار برعکس شده، حالا نظرش عوض شده، میگه اگر سر و دوست داری که جنگ معنی نداره، بین آشتی و جنگ اونجا آرایه تضاد وجود داره. و برگشت گردآفرین به سهراب که اگر تو دنبال آشتی هستی پس بین من و تو جنگ معنا نجره، باید به جنگ بشیم، حرف میزنیم همون که تو میخوای. بچه وقتی که این حرف رو گردآفرین با اون لطایف و در واقع حیله های زنانه به کار میبره و نظر سهراب رو برمیگردونه، شاید ابیاتی هم هست شده باشه، انان را بپیچید گردآفرین. این اسب به سمت انان را پیچیدن یعنی جمع جور کردن اسب برای حرکت. دیدید اون سوار انان رو افسار، انان یعنی دهن افسار اسب، انان را پیچیدن یعنی اسب رو آماده حرکت کردن. خب چیکار کرد؟ سمن به طرف را بردش کشید، یعنی سمن اینجا مطلق اسبه، سمن به سرفراز بر دژ کشید. میگه که افسار اسب رو به سمت سپاه سهراب، نه به سمت قلعه خودش به حرکت داره. این سهراب هم همون فعلا داره چیزی نمیگه، اعتراض نمیکنه. در بیت 36 میبینیم که سهراب علنا مطیع حرفای، یعنی گرفت دیگه کار اینجا و اینجا میفهم که گردآفرین کلک گرفته. ببینید نه تنها گردآفرین به سمت قلعه حرکت میکنه و رضایت سهراب رو کسب میکنه، سهراب هم همراه گردآفرین به سمت قلعه حرکت میکنه، کار برگشت در همی رفت. همی جز نشانهای سبک خراسانیه، محض اطلاع دانش آموزان علوم انسانی در سبک خراسان علوم فنون، همی که بعدها در سبک عراقی جاش میمیاد. همی رفت و سهراب با او به هم بیامد به درگاه دش گشته هم. میگه که گردآفرین با ترفند و نقشه و چاره‌ای که میاندیشه موفق میشه و سهراب رو یه جورای دعوت میکنه به دژ که بیا بریم با هم حرف بزنیم، آشتی کنیم،
از سور حرف بزنیم. خب معلومه که سوراب که در همراهی گردافه تا دم در قلمیا، خب معلوم میشه که سوراب هم رضایت داره به این کار. و یهو گجده هم پدر گردافری میاد پایین قلمی که گردافه داره با سوراب داره به سمت، احتمال میدم که اینجا بچه ها گجده هم بالاخره پدر بچه رو میشناسه، نقشه گردآفرید رو دویزش افتاده بود که چیکار باید بکنه. بیامد به درگاهش گجده هم. چی شد؟ در باره، بک باره اینجا معنی قلعه است، در جاهای دیگه باره به معنی اصله، حواستون به این باره باشه، اینجا به معنی قلعه، در قلعه. در باره بکشاد گردآفری، تنه خسته و بسته، خسته بسته جناس ناهمسان. بردش کش خودشو باز شدن در قلعه، همانا در واقع پناه بردن گردآفری به قلعه، همان در بسته شدن هم. یعنی رو دست خود دیگه سهراب. در دباره بکشاد گردآفری، تن خسته و بسته بر دش کشید، تن را بر دیو انداخت، خودشو به داخل قلعه، خودشو نجات داد در از نهایت. در دش ببستند و غمگین شدند، یعنی نذاشتن سهراب داخل قلعه بیاد و زرنگی کردن در رو بستن، ناراحت شدن از این وضعی که و این حادثه که برای گردآفرید افتاده، پر از غم دل و دیده خونین شدن. دیده خونین بودن کنایه از شدت ناراحتی و اندوه، دیده خونین شدن کنایه از شدت و اون اوج ناراحتی و خون گریه کردن. در واقع ناراحت شده بودن از اوضاع و احوال گردآفرید. بعد وقتی که بچه ها گردآفرید خودش از چنگ سهراب به داخل قلعه میندازه، به در قلعه بسته میشه، ز آزار گردآفرید و حجیر پر از درد بودن برنا و پیر. برنا اینه جوان پیرم که این دوتا در واقع تضاد، آره تضاد دارن، ولی یه نکته مهمی که اینجا هست، برنا و پیر اینجا مجاز است همه افراد دژ، ذکر جز اراده کله، این هر کسی که از بچه و پیرزن و مرد و فرمان، هر کی که تو داخل قلعه بودن از این وضعیت حجی که خب اسه شده بود و از این اتفاقی که برای گردآفر افتاده بود، همه یه جورای پر از درد و ناراحتی شده بود، ناراحت بودن از این بحث. خب واجارایی صامت ر، آزار گردآفرید، دوبار حجیر، پر، درد، برنا، پیر. ببینید بچه ها واجارایی، واجارایی صامت ر ها رو میبینید بچه ها، خیلی زیباست، به به، هشت بار ما داریم اینجا از صامت ر استفاده میکنیم. بگفتم کی، کی یعنی که ای نیک دل شیر زن، اینجا ترکیب مقلوبه، به جایی که بچه ها بگه که در واقع این ماژیکان متاسفانه جواب نمیده به ما، بچه ها در واقع نیک دل شیرزن یعنی شیرزن نیک دل بوده، شیرزن شد موصوف، نیک دل شد صفت. حالا اگر ما جای دوتا رو عوض بکنیم، یعنی صفت بره جای موصوف، موصوف هم بیاد جای صفت، این تبدیل میشه به این، و باید
اینو ساکن میخونیم، کی نیک دل شیزن، یعنی جای صفت موصوف عوض شده. ما به این عوض شدن میگیم ترکیب وصفی مقلوب با قاف قلب نوشته میشه. مقلوب یعنی برعکس شدن، انقلاب از قلب برعکس شدن. یعنی به جای اینکه شاعر بگه که شیرزن نیکدل، جای موصوف و صفت عوض میشه نیکدل ساکن شیرزن. در اینجا ما فقط با یه واژه مواجه هستیم بچه ها، اینجا با سه واژه شیرزن نقشنمای اضافه نیکدل سه تا واژه، ولی اینجا وقتی که این ترکیب وصفی به صورت مقلوب میشه ما با فقط یه واژه مرکب سر و کار داریم. مثلا اگه بخوام این مثال راحت تر بهتون در این رابطه بزنم، مثلا ببینید من یه جا خالی رو بیارم. مثلا ما میگیم که میگیم مادر مهربان، خب این ترکیب وصفیه دیگه، مادر موصوف مهربان صفت، درسته؟ اینا یه جا میشن ترکیب وصفی. ترکیب وصفی یعنی موصوف صفت. خب حالا اگه ما بخوایم اینو تبدیل بکنیم به ترکیب وصفی مقلوب، در واقع صفت میره در جای موصوف میشینه، موصوف هم میاد در جای صفت میشینه. ولی وقتی اتفاق میفته باید ساکن میشه. ببینید میشه مهربان ساکن مادر، مهربان مادر تبدیل به یک واژه مرکب میشه، در صورتی که در اینجا مادر یه واژه بود، نقشنمای اضافه یه واژه بود، مهربان هم یه واژه بود. این مادر یه سه تا واژه داشتیم. در صورتی که وقتی ترکیب وصف مقلوب صورت میگیره ما فقط با یه واژه مرکب سر و کار داریم که خودش میتونه هسته بود و اسم باشه. ترکیب اضافی مقلوب هم داریم، ترکیب اضافی مقلوب هم داریم بچه ها. مثلا ما میگیم که دره خوش، درسته؟ دره که خوش زیباست، دره زیبا. البته این وصفیه، من اشتباه کردم. مثلا بگیم دره، مثلا بذار مثال دیگه بزنم، من فکرم رفت به ترکیب وصفی. یه مثال ساده، مثلا میگم که شهر رضا. شهر مضاف، این هم نقشنمای اضافه، رضا میشه مضاف اله، درسته؟ این ترکیب چرا ترکیب بچه ها؟ این ترکیب ترکیب اضافی، درسته؟ ترکیب اضافی مثل ترکیب وصفی میشه مقلوب میتونه باشه، یعنی مضاف بره جای مضاف اله، بره جای مضاف، مضاف بیا جای مضاف اله. وقتی این اتفاق میفته ساکن میشه رضا شهر میشه ترکیب اضافی مقلوب و یه واژه حساب میشه، یه واژه چی؟ مرکب حساب میشه. خیلی از اینا داریم الان در عصر کنونی،
از ترکیب‌های وصفی مقلوب و ترکیب‌های اضافی من خیلی استفاده میشه، مثلا اسلام شهر، یا مثلا میگن که احمد شهر یا زیبا شهر، شنیدید اینا رو به کار میگیرم. بنابراین مثلا میگیم کتاب خانه، به جایی که بگه خانه یه کتاب، یه کتاب خانه. زور خانه، خانه زور مثلا. اینا همیشه تو جامعه ما به اینا میگیم که ذخیره های زبانی. یه اصطلاح در دستور هست به نام ذخیره های زبانی، یعنی زبانشناس میتونه اگر جای کم آورد میتونه از ذخیره های زبانی که اینا هم جزشون هست استفاده بکنه. خب ما از این مطلب رد میشیم. خب بچه ها چی شد؟ گردآفری، بازرنگی و اون دسیسه زنانه استفاده میکنه و در واقع خودش رو نجات میده. بگفتم که نیک دل شیر زن، اینه شیر زن نیک دل، پر از غم بود از تو دل انجمن. میگه قلب های ما از اتفاقی که برای تو افتاده بود ناراحت بود. ببینید انجمن، دل انجمن یعنی دل کسایی که تون قلعه بودن. اینجا انجمن جای جمع شدن دیگه، انجمن جایی که اونجا مردم جمع میشن. انجمن اینجا معنی همون دشه. دل انجمن اینجا اضافه استاره مکنیت تشخیصه، ولی اینجا میتونید بگید که کسایی که تو قلعه بودن ناراحت اون اتفاق بودن که برای افتاده که اصل شده بوده. که هم راز جستی هم افسون و رنگ، نیام از ذکار تو بر دوده. دوده یعنی دودمان، دوده یعنی دودمان، اجداد، اجداد، آبا، آبا و اجداد، تبار، تبار هم میگه که وقتی که گردآفرین خودشو نجات داد، بچه ها همه دورشو گرفتن دارن دلداریش میدن یه جورایی، میگن ناراحت نباش، ما ناراحت بودیم اتفاقی برات بیفته، خوبه که خودتو نجات دادی و ما هم از این بابت خوشحالیم. تو هم رزم جستی، یعنی چی؟ تو داوطلبانه رفتی با سهراب جنگیدی، نه نگفتی، و هم افسون و رنگ، و هم دست به نقشه کشید، دست نقشه دست دادی، یعنی یه جورایی نخواستی کم بیاری و دیدی که جنگ جواب نمیده، به فکر چاره و افسون، نقشه و حیله و دروغ دست یه جورایی رو دست بزنی به دشمن. اینه. پس اینجا دارن یه جورایی اهالی و گژده هم دارن گردآفری رو دلداری میدن، چون گردآفری خب متعصب بود دیگه نسبت به مزه. نیامد ز کار تو، میگه که ناراحت نباش اگر اسیر شدی، شکست خوردی و یا یه جورایی با یه نقشه خودتو از این وضع نجات دادی، ما ناراحتی. موضوع این کار تو باعث ننگ دودمان تو نیست، این کار تو حساب مبادا فکر بکنیم ما خیال میکنیم که این کار تو نسبت به تو و اجداد تو کار بدی بوده، اصلا چون این فکری نکن، همین که اینجا هستی خودش خیلی هم عالیه. بخندید بسیار گردآفرید، میگه که از این دلداری اهالی قلعه گردآفرید شاد شد، خب اون رویش رو به دست آورد. به باره بر آمد سپه بنگرید، میگه که بالای باره اینجا به معنای در واقع بالای دیوار قلعه. بچه خب قلعه ها
در واقع دیوارهای بلندی دارن و این گردآفره رفت بالا اینجوری ببینه که سهراب داره چیکار میکنه، وضعیتش چه جوری دست زده بیچاره دیگه. سپه بنگری سپاه نگاه کرد، چو سهراب را دید بر پشت زین، میگه که سهراب را دید که روی اسبش منتظر نشسته، هر روز بیچاره سهراب منتظر که یک اتفاق بیفته. چنین گفت که شاه ترکان چین، برگشت به سهراب گفت که ای فرمان روای ترکان چین، ما ترکان چین هم اون موقع یه نژادی داشتن که ما به اونا میگفتیم ترکان چین. خب چرا رنج گشتی کنون باز کرد، هم از آمدن هم ز دشت نبرد. بچه گردآفرید برمیگرده به سهراب میگه که چرا خودتو خسته میکنی و برای چی اومدی به جنگ؟ برگرد برو واسه چی وایستادی اینجا؟ وایستادی که چی بشه؟ سهراب خیال میکرد که بله معذرت میخوام، در قلعه رو باز میکنن و سهراب میره داخل قلعه و پذیرایی میشه و گردآفرید بغلش میشینه و میگن و میخندن و یه جوری آشتی میکنن. و لاغر سهراب هم جوان بود، کارآزموده نبود تو جنگ. چرا رنج گشتی؟ چرا ناراحتی؟ کنون باز کرد، میگه برگرد برو واسه چی بستدی اینجا؟ هم از آمدن هم ز دشت نبرد، واسه چی بستدی؟ اینجا چرا اومدی؟ بالاخره این حرف برای سهراب خیلی سنگینه و برگه برو برو دنبال سرزمین و فرمان روایی خوده. تو را بهتر آید که فرمان کنی، میگه بهتره که تو حرف منو بپذیری دیگه. حالا کار برعکس شده، گردآفرید داره دستور میده، میگه تو را بهتر آید، میگه برای تو را اینجا به معنی نشانه حرف اضافه است، یعنی برای تو بهتر است که فرمان کنی. این اطاعت چیو فرمان بدی؟ رخ نامر سوی توران کنی، یعنی رخو برگردونی به سمت توران، بگی یعنی عقب نشینی بکنی، یه برو دنبال در واقع پیکارت. گردآفرید به سهراب گفت از بالای قلعه، که سهراب از پایین به بالا نگاه میکرد، گردآفرید نگاه برو دنبال کنی واسه چی بستید اینجا. رخ نامر سوی توران کنی، برگرد و از جنگ انصراف بده، دیگه جنگی وجود نداره و برو به سرزمین. البته اینم بگم اینجا کتاب تا اینجا نوشته این رو، ولی در پایان قلعه به وسیله سهراب فتح میشه و دمار از روزگار اهالی دشت در میاره. خب نباشی بسی من به بازوی خیش، خورد گاو ناگان ز پهلوی خیش. این هم که بچه همی تو دیومه اینجا گذاشته، اینو ضرب المثل اینه که گاو نادان استاره از خود سهرابه، از خودش ضرب میخوره، چون میدونید دیگه گاو اطلاع نداره که میخوان اینو سر ببرن، که و همیشه گاو میخوره چاق میشه، فربه میشه و آماده، ولی نمیدونه که این فربه شدنش، چاق شدن و ملس شدنش کار دست خودش میده و سرشو میبرن و از گوشت خوشمزش استفاده میده. میگه سهراب تو مثل اون گاوی هستی که از پهلوت ضربه خوردی، یعنی از خودت به خودت ضرر زدی. چرا حرف منو باور کردی؟ تو نباید به من اعتماد میکردی. حالا من که زبان آوری کردم، چاره شروع کردم، گفتم تو اینجوری، تو شیری و فلانی و همه دارن ما رو میبینن، زشته تو با یه زن اینجور برخورد بکنی، با اون لطای فولیر زنانه، تو بگی نباید این کار رو میکرد. تو الان که اونجا علیل و در واقع نمیدی میخواید چیکار بکنی وایستادی، به خاطر تصمیم خودته، خودت باعث شدی که این بلا سرت بیاد.
تو مثل اون گاو نادانی هستی که خودت به خودت ضربه زدی. این ضرب المثل برای کسانی است که خودشون به خودشون ضربه میزنن. نباشی بس ایمن به بازوی خیش. به بازو اینجا مجاز از قدرته، میگه به قدرت خودت زیاد اطمینان نکن. ببینی؟ میگه قدرت تو برای تو ایمنی نمیاره. کاش که فکر تو به کار بینداختی و به جای اینکه به زور بازو و قدرت پهلوانی خودت ببالی، کاش کمی هم به فکر و اندیشت رجوع میکردی و میفهمیدی یه کلکی تو کار منه و من میخوام از این وضعیت خودمو نجات بدم. که ادامه داستان رو هر کس دوست داره که بدونه چگونه شد و چه شد مراجعه بکنه به اصل داستان در شاهنامه و ادامه داستان رو حتما زیبا خواهد اگر بتونه بخونه. خب در کارگاه مدبژوهشی بچه ها گفته که به کمک فرهنگ لغت معنای برکشیدن رو بنویسید. معنی های مختلفی داره، اینو به خودتون واگذار میکنم که اینو حتما میپرسم. برکشیدن رو معنی های مختلفی داره. دو واژه از متن دست بیابه که با کلمه فتراک، انان دهنه، انان دهنه، افسار، اینا همش معنی فتراک، ترک بند. بذار ببینیم که در متن دست داریم چون این چیزایی. خب اگر بریم جلو در بیت درس نبودن در کجای درف فرود آمدنده به کردار شیر نداریم. در بیت نو هم نداریم. بریم جلو در بیت 15 نداریم. اینان چرا؟ ببینید اینان داریم. خب فتراک اینجا داریم. ز فتراک بکشود بیندا به دو گوره جور. بعد عرضم خدمتتون که اینان دوباره اینجا تکرار شده. و دیگه فکر میکنم و چیزی دیگه نه. خب در کدام بیت ها متمم با دو حرف اضافه آمده؟ بچه هایی که علوم انسانی هستن اینو بیشتر باش درگیر هستن. بچه ها متممی که با دو تا حرف اضافه اومده باشه ببینید از آخر به اول میریم. احتمالاً من وقتی تدریس میکردم 100% اینو توضیح دادم.
خب اینجا بچه ها ببینه در بیت دوازدهم به بر سهراب متمنه ببینه یعنی در بیت دوازدهم اینجا ببینید که سهراب که متمن هست هم پیش و پسش شاعر از دو تا حرف اضافه به و بر استفاده کرده و یکی از ویژگی های شعر سبک خراسانی مخصوصا در ادبیات حماسی بیشتر استفاده میشه که برای یک متمم دو تا حرف اضافه میاره که دومی زائده، این دومی فقط برای احتمالا وزن شعر بیان میشه که من گشتم که به دقت مورد رو برای شما نشون بدم. خب اینم قلمرو واژگان قافیه در کدام بیت در برابر در برده آرای جناس هستند. من یکی یکی خدمت اینا رو با کمال میخواهم گفت. دقت بفرمایید بچه ها، عرضم خدمتون که جناس ها یکی شیر وزیر، جناس ناهمسان از نوع اختلافی است بین شیر و زیر، همانطور که ملاحظه میکنید اختلاف در صامت شین و زه هست. جناس ناهمسان داریم اینجا و آفرید آوری میتونه باشه، آفرید آوری در میتونه جناس ناهمسان باشه، ولی در اونجا البته گر هم با کمم میتونه جناس ناهمسان باشه، اختلاف تا ه و که اینجا ف و و میتونن جناس ناهمسان باشن. در مثال های بعدی عرضم خدمتتون که جناس هایی که تونستن قافیه باشن گرد با کرده، اینجا کافه اختلاف، اینجا گل. عرضم خدمتتون که دیگه نداریم گذر که سواران، خب سواران باران نداریم. ننگ با چنگ اختلاف تو نون و اینجا جیمه، جناس ناهمسان داریم. از خدمتون که سهراب اتاق نمیشه، پلنگ و جنگ نمیشه، اونم که جواب نمیده. بازم اینجا بچه ها اگه دقت بفرمایید، خواهشان لطف کنید دقت کنید، کرد با گرد، اینجا گه، اینجا اختلاف تو که، جناس اختلافی ناهمسان داریم، اینجا هم نداریم. سپرد ببرد، سپرد و ببرد هم میتونه باشه، سپرد نه نمیتونه باشه، اینجا اختلاف زیاده. بیریم به بعدی، نداریم. روی ببینید بچه ها، موی
رویا ردیفه. اینجا میمه، اینجا را. جناس ناهمسان داریم، دختر افسر نمیتونه باشه، آورده نمیتونه باشه، کمند بند نمیتونه باشه، مجموعی روی اونم که نمیتونه باشه. میریم جلوتر، مشهور گور، دلیر، دلیر شیربازم نمیشه، جن آهنگ نمیشه، موی گور این میشه. جناس ناهمسان داریم، نبر با گرد نمیتونه جناس باشه و گجرم هم نمیشه، کشید و آفره نمیشه، خونین و غمگین هم که نمیشه. اینم جواب. حالا به مونده بود جایی مثل بذاریم بازو و خیش و پهره نمیشه، چین و چین و زین جناس ناهمسان هم میشه، رنگ با ننگ بله بازم جناس ناهمسان داریم، حجیر با پیر نمیشه، فرمان و توران نمیشه، زین و چین هم که گفتیم و پهلو و بازو هم که نمیتونن باشه. خب این از جناس ها که میتونن در مقام در واقع جناس محسوب بشن. خب مفهوم عبارت ها کنایه زیر را بنویسید. سپه بود انان اجده ها را سپرد، یعنی حرکت اسب رو به خود اسب واگذار کرد، یعنی اختیار اون در واقع تمرکز اسب خودش واگذار کرد، یعنی سریع دوید، از سریع دوید. سپه بود انان اجده ها را سپرد، توضیح دادم در توضیحات قبل که اسب چون حیوان خیلی با شعوریه این حالت رو میفهمید که با تمام توان های بدوی، این در واقع معنای کنایه. روخه نام بر سوی کوران کنی، برگردی بری به سرزمین توران، این عقب نشینی کنی و بری به سرزمین توران. یک مسئله از مهد درس ضرب المثل گفتم که خورد قاب نادان از پهلوی خیش، این یک ضرب المثل است که کاربرد آن علمینه که انسان همیشه خودش به خودش ضرر میزنه، چوبش خودش کر میذاره. اینم مصداق دیگه برای این مثال بود که انسان کاری میکنه که خودش به خودش ضربه بزنه. این ضرب المثل ها برای این کارها چه استفاده میشه که امثال کم معادلیم هم که خدمتتون عرض کردم. درباره قلمرو فکرم انشالله در جلسات بعدی خدمتتون خواهم بود. و السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.